eliyaq. Xameneyi, yanacaqsan. Tamam mardom Azərbaycandan vardılar. Bir gün Azərbaycan qalxdı, sənin kaxı zulmü yerə çəkəcək. Azərbaycan xalqı ilə biz varıq ta dibinəcən. Azərbaycan səni sağ olasan. Biz Norveçdə səni himayət edirik. Yaşasın Azərbaycan, yaşasın Təbriz, yaşasın Urumiyə. Urumiyəlilər biz sizin dalınızca varıq. Biz gərək qoymayaq dəryaçı Urumiyə qurusun. Bunlar istəyirlər fəqət tamamı xalqlara zülm eləsinlər, sizi yerə çəksinlər, yerə salsınlar. Yaşasın Azərbaycan! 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 Merci. ما این فیلم رو همین امروز به همه جا خواهیم فرستاد و این یک پیامی هست از ایرانیان با غیرت در نروژ به شما هم میهنان در آذربایجان در ارومیه. قذافی حافظتت سید علی و حکومتش قذافی سید علی بن علی هرچی علی دیکتاتور زنده باد ایران زنده باد ایران. درود. Qorxmaram qandan, döyüşlərdən çıxdım hər imtihandan. Sərçərxanəliyəm, qorxmaram qandan, döyüşlərdən çıxdım hər imtihandan. Sərçərxanəliyəm, qorxmaram qandan, döyüşlərdən çıxdım hər imtihandan. Sərçərxanəliyəm, qorxmaram qandan, dövüşlərdə çıxdım hər imtihandan. Yaşasın Azərbaycan! Yaşasın Azərbaycan! بلنده و به همه مردم جهان اعلام میکنیم که ما ایرانیان آزاده از همه نقاط کشور اینجا در واقع نمایندگی میکنیم و میخواهیم که به جمهوری اسلامی، جمهوری جهل و جنگ و جنایت اعلام بکنیم که عمرش به سر رسیده و فی الواقع بایستی آماده این باشه که تاج و تخت ولایت فقیه رو در واقع رها کنه و اون به دنبال راهی باشه برای فرار از انتقام خشم خلق. همونجوری که در واقع میدونید جزیره‌ای که ما در دریاچه‌ای که ما در واقع اینجا جمع شدیم براش دریاچه ارومیه در حال خشک شدن و تمام عواملی که جمهوری اسلامی طی 30 سال گذشته به کار برده برای اینکه در واقع بتونه تمام نقشه‌های شوم خودش رو در منطقه ایفا بکنه. از جمله در یکی از اون نقشه‌ها از بین بردن این دریاچه است که ممر درآمد بسیاری از کشاورزان و در واقع ماهیگیران منطقه هستش. همونجوری که میدونید در فیسبوک هم اومده دریاچه ارومیه یکی از مناطق مهم حاصلخیز منطقه هستش و میتونه در واقع بسیاری از سطح وسیعی از منطقه رو پوشش بده. بسیاری از مناطق حاصلخیز در واقع در اون منطقه هستش، استفاده دارویی داره، بسیاری از جانوران کمیاب از جمله در واقع گوزن زرد در اونجا هست و پرندگان وحشی نایابی که در اون منطقه زیستی در واقع زندگی میکنن. اینها همش در حال نابودی هستش به خاطر سهلنگاری ها، بی‌توجهی های جمهوری اسلامی. اما از همه اینا مهمتر جنایت هایی است که این رژیم کرده بر علیه مردم ایران، بر علیه مردم کرد، بر علیه مردم فارس و مردم ترک و همه نقاط کشور. ما اینجا هستیم که نشون بدیم علیرغم هر گونه اختلاف و هر گونه در واقع تفاوت در زبان و فرهنگ و گذشتمون متحد و یکپارچه ایستادیم تا این رژیم رو سرنگون بکنیم و دموکراسی و آزادی رو به کشور خودمون بیاریم. از طرف دیگه به این کسانی که در این سفارت هستند که در واقع خانه مردم ایران است که اشغالش کردند اعلام میکنیم که در واقع تا دیر نشده به دامن مردم برگردند و به دامن ملت برگردند و در واقع تاج و تخت و پول و
قدرت و ثروت رو رها بکنن، چرا که این مسئله به هیچ کس وفا نکرده، نه به دیکتاتورهایی از جمله قذافی و نه به بقیه دیکتاتورهایی که در حال فروپاشی هستند. اخیراً خبردار شدیم که در واقع در زندانهای جمهوری اسلامی بسیاری از جوانان دوباره محاکمه شدند و به زندانهای طویل المدت بسیاری حکم گرفتند و در واقع رژیم داره آخرین تلاشاشو میکنه، آخرین در واقع نفسهاشو میکشه و میخواد رعب و وحشت رو به هر شکلی شده در واقع تو جامعه حاکم بکنه، با جمع‌آوری پارابول‌ها و دیش‌ها، با گرفت و زد و بندها، با بستن‌ها، با شکنجه‌ها و با در واقع اسید پاشیدن‌ها میخواد در واقع کاری بکنه که مردم جرأت به خیابان اومدن نداشته باشن. اما مردم لیبی، مردم سوریه نشون دادن و نشون میدن که در واقع در مقابل دیکتاتور خواهند ایستاد و جوانان ما به زودی در واقع در خیابان‌ها خواهند بود و امسال سال سرنگونی است و سال پایان عمر جمهوری اسلامی است. متشکرم. درود درود درود. اور خلقی ایران، کرد، فارس، ترک، عرب به تواوی خلقی ایران خربونه و لبردرک نروژ و اعتراضی خومن هل دبرین ببونی ایشکرنی دریاچه ورمه که بداخل دریاچه که به گنراشون استفاده انده کرد و هستا به کاری نابخردانه دولتی اسلامی ایران ایش کرده. اما دعوا دکن لتواوی انجمن و دولتانی دنیای که به یارمتی اما بینو و لپیش گفتنی آثاری باستانی و بشکرنی دریاچه های ورمی کردستان پیش گیری بکن و اما چاوروانی که خلقی ایران بین داره و به همویان هاوار کن و او حکومت که زور نا انسانیانه رفتار دکا سبارت به خاک و ولاتی او ولاته پیشگیری بکن و دعوای روای خویان و توی توابی دنیای را بگیانن و عمری او رژیمه براستی زیادتر لوه که ایمه دمان هوی ادامه بو و کار نارواکانی نسبت به خلق و اعدام و کشتاری او ملته تکایه دعوا دکن لملتی ایران بیانمتی خلقی ورمه در بین و دعوای روای اوان به جوی توابی دنیای و به جوی توابی دنیای بگینن و پیشی او کشتاری که ولاتی ایرانی گرتو و بگیرن. بس پاسوا دیوادارم که خلقی ایرانی همو ببیت یک مست بین داره و او حکومت دیکتاتوری به یک جار نابود و بروخینن. سرکوتو به خلقی ایران، کرد، فارس، عرب، ترک، آذری تکایه ورنه داره بو میدان. درود زنده باد. درود.